HTML و CSS، حالا عکس، هر چیزی که داریم رو شما خیلی راحت میتونید در واقع روی سرور و شبکه اینترنت آپلود کنید. حالا من یکم در آینده از جزئیات در واقع شبکه و شبکه کامپیوتری میگم، ولی خیلی کلی میخوام بدونید. وقتی که شما میزنید google.com، در واقع دو تا المان اصلی هست که این سایت رو به شما نشون میده. اولیش اون در واقع دامنه سایت یا دومین یا حالا اون نام سایته که اینجا به این شکل در واقع داره به ما نشون میده. بعدا در HTTPS و HTTP توضیح میدم، کاری با حالا wwwش هم ندارم. چیزی که خیلی مهمه اینجاست، گوگل و اون دات کامه. دات کام حالا دات آی آر رو قاطعا شنیدید و هر اسم دیگه اینجا میتونه باشه، یعنی گوگل دات آی آر و گوگل دات کام متفاوتی هست و شما باید اسم هایی رو برید بخرید یا پیدا بکنید که از قبل کسی در واقع رزرو نکرده یا در واقع نخریدتشون. که حالا یه سایت هست مثلا هویز، مثلا اینجا میتونید who.is، سایت دیگه هم هستن ولی معمولا به اسم هویز معروفه. مثلا میزنید google.com میخوام برم بخرم دامنشو، میگه که قبلا خریداری شده و تا تاریخ 2028 هم اکسپایر نمیشه. دامنه به صورت در واقع سالیانه شما اجاره میکنید، این چیزی مثل خریدن به معنی مادام العمر نداره. میتونید 1 ساله، 2 ساله، 10 ساله، 100 ساله اصلا خریدش رو انجام بدید. و چیزی که در واقع مهمه اینه که اگر سر اون سال یا اون اکسپایر دیتش شما در واقع تمدید نکنید، ممکنه کسی دیگه بیرون دامنه رو بخره و کل امتیاز اون اسم رو از دست میدید. و مهمترینش هم همین میگم، اینه که خیلی هم قیمت خاصی نداره، خیلی راحت میتونید در واقع اینو بخرید. المان دومی که گفتم، دو تا المانه که بس اسمه که حالا بهتون یاد میدم چجوری سایت ایرانی بخرید و در واقع استفاده کنید. یکی بس هاسته. هاست چیه؟ همون مثل فضای ذخیره سازی حالا کامپیوترتونه که شما یه فولدری، یه درایوی دارید، اونجا هم در واقع یه حالا سروری در واقع یه بخش رو به شما میدن که شما میتونید فایل HTML، CSS، عکستون رو آپلود کنید. معمولا بین 1 گیگ، 2 گیگ، 100 گیگ و الی آخر هست. و حالا بعدا من توضیح میدم که از هاست بزرگتر چیه، سرور چیه و حالا چه تفاوتی داره. شما برای شروع هاست و دامنه نیاز دارید. اینجا میتونید بزنید خرید هاست و دامین یا دامنه. و مثلا پارسبگ یکی از این شرکت هست، نمیدونم برتینا هست، هاستیران هست، میهن وب هاست هست. خیلی مهمه که شما این شرکت ها رو بشناسید و اگه بخواید تو ایران حداقل کار بکنید، حداقل بتونید شرکت خوبش رو در واقع پیدا کنید و باشون کار کنید. از شرکت خیلی خوبش که ما کار کردیم میتونم یه نت افراز خوبه، میهن وب هاست قیمتاش خوبه، یعنی سرویسش خیلی بدی نیست. ولی اینا که میگن تازه اینا تاپن، مثلا هاستینگ رو شما به فارسی میزبانی هم میبینید، مثلا میگه بیش از 1 گیگابیت فضا، یعنی اون فضای ذخیره سازیه و یه بس ترافیک داریم. مثلا سایت شما به طور مثال میگم الان این HTML رو که باز کنیم، حالا المان های دیگه هم توش دخیل هست. اینجا چقدر زده؟ 945 بایت، ما میگیم مثلا 1 کیلوبایت. بعد وقتی که میگه مثلا شما 80 گیگابیت در واقع فضا داری، یعنی 80 ضرب در 1024 مگابایت ضرب در 1024 کیلوبایت، در واقع شما سایتتون 83 میلیون بار میتونه ویزیت بشه. یعنی هر بار که یوزر میاد سایت شما رو بازدید میکنه، انگار این فایل HTML حالا به علاوه عکس‌ها و CSS و اینا همش رو سایتش رو کامپیوترش دانلود میشه. به طور مثال گوگل رو مثال میزنم، وقتی که میایم تب نتورکش، وقتی شما میزنید google.com
یه سری فایل مثل حالا HTML و CSS، حالا JS هم میریم بهتون میگم جاوا اسکریپت چی. میبینید یه سری فایل داره دانلود میشه، سایزاشو میبینید زده 18 کیلوبایت، 961 کیلوبایت و در مجموع میگه 2.8 مگابایته. یعنی اگه شما صاحب سایت گوگل بودید و در واقع اون هاست رو داشتید، بعد میومدید چیکار میکردید؟ اینجا مگابایت بود دیگه، یعنی 80 ضرب در این میشه انقدر مگابایت و تقسیم بر مثلا میگیم 2.8 که این پایین نوشته. سایتتون در ماه میتونست مثلا یه حدود 29,000 بار بازدید بگیر. بعد از اون در واقع این سرویس ها رو یا تمدیدش میکردید یا ارتقاش میدادید و ماهیانه است، در ماه انقدر میتونه بازدید داشته باشه. بعد سعی کنید تو این سایت برید ثبت نام کنید، با پشتیبانشون تماس بگیرید و راهنمایی بگیرید و هیچ ایرادی نداره. یعنی حتی مثلا تو خرید دامنه و هاستم مشکل داشتید میتونید با پشتیبانیشون تماس بگیرید. من اینو میخوام یاد بگیرید که با پشتیبانی ها در واقع ارتباط بگیرید، سوالاتتون رو باشون مطرح کنید و اینا. واسه من کاری ندارم مثلا تو یکی از اینا بیام ثبت نام انجام بدم، بعد در واقع خریدم انجام بدم و تمام. اینجا مثلا هاست رایگان داره، میتونید یه نام زیر دامنه باز بهتون رایگان میده چون دامنه مال خودشه. مثلا میام اینجا تست 1 میذارم، بعد میگه میخوای سایت اسکریپت آماده نصب کنم، میگم نه فلان نمیخوام وردپرس رو نصب کنم. بعد داره میگه 100 مگابایت فضا میده، یه دونه سی پی یو داره، 128 مگابایت هم رم داره. هاست در واقع یه کامپیوتر خیلی قوی رو اومدن تقسیم بندی کردن به بخش خیلی کوچیک‌تر مثل پنیر و یه بخش کوچیکیشو دارن به شما اجاره میدن و این هم مثلا 1 گیگابایت پهنه باند داره. شما حتی این رایگانش رو میتونید در واقع ایجاد کنید. این میگه در دسترس نمیباشه. من میام اینجا میزنم امارات جزئیات ایجاد هاست رایگان. من حالا قبلا اینجا ثبت نام کردم، یعنی کافی مثل هر سایت دیگه ای چیز بکنید، در واقع ثبت نام بکنید. بعد اینجا به من چیکار کرد؟ یه دونه هاست در واقع رایگان داره رو هم میده، میگیم که اینا و ثبت سفارش، یه دونه SMS بر من میاد. تایید. ثبت سفارش. من چون ایران نیستم نمیتونم اینو ادامه بدم، برم جلو و باید وی پی ایران بزن. حالا اینو ادامه میدم و حالا اینو برگشت بر جلسه بعد میخوام، یعنی شما میخوام فقط خریدشو و حالا داشتنشو انجام بدید. حالا اگه خواستید میتونید سایت واقعی تر خرید انجام بدید. اینا رایگان بود، ولی مثلا میتونید دامنه رو حتی من پیشنهاد میکنم برید دامنه .com بخرید، یعنی هیچ مشکلی نداره که این کارو بکنید، ایرادی نداره. بزنید دامنه بگیرید، تاشین که میندازینش دور دیگه، ازش استفاده نمیکنید. ولی برای تست میتونید از این استفاده کنید. مثلا قیمت ها رو میخوام بهتون نشون بدم. خرید دامنه مثلا میزنیم my website test 726.com بررسی میکنم یه چیزی وجود داره، میگه که هنوز خریداری نشده، 581,000 تا تقریبا. دامنه .com همیشه $9 $10 $11 بوده. حالا تو سایت دیگه معمولا تو همین رنج میتونید ببینید. .com جهانیه، ولی شما میتونید آیارش رو برید 25,000 تومان بخرید و خب این یکم ثبت نامش باز اون راهنماییتون میکنه، پشتیبانی هر سایتی که چجوری بگیرید. بعد به سایت ایرنیک شناسنامه‌تون آپلود کنید که پروسه اداری چون ایرانیه
پروسه طولانی رو در واقع طی کنید و کام یکم خریدنش راحت تره. هاستا رو میخوام چیز کنیم ببینیم چه جوریه. من یه دونه رو آموزش بدم بعد مثلا به سراغ هاستینگ دیگه، منوهاش و آیتماش فرق داره. مثلا الان تو پارس پک شما میتونید بیاید یه فضای مثلا 500 مگی کافی، 200 مگی کافیتونه، بعد ترافیک هم الان مهم نیست، اینم مینیمم، باید مینیمم ترین چیزی که میتونید اصلا بهت بخیر، خیلی مهم نیست. چون فعلا برای شروع میخوام یه دونه سایت در واقع HTML ساده بیاریم بالا، یه ماهه بگید 2 ماهه بگیرید. بعد ترجیحاً هر جا سی پنل داشت سی پنل بگید که از دایرکت ادمین بهتره. حالا بعدا اینو باز بهتون میگم چرا. و یه هزینه من میده و یه خرید اینترنتی میخواد و تمام. این حالا سایت ایرانیه، سایت خارجی هم خیلی با این فرقی نداره. یعنی حالا فضا انگلیسی و در واقع پرداختشم در واقع مستر کارت و ویزا کارت که یه سایت خارجی هم میخواد بهتون نشون بدم. کافی اینجا باید بگم وب هاستینگ دومین، مثلا گودادی یکی از معروف ترین هاشونه تو بحث سایت خارجی، بعد هاستینگره، بعد بلو هاسته. اینجا شما میتونید قیمت مختلفش رو ببینید. مثلا دومین نیم میگه سرچ فور دومین، سرچ میکنیم هاستینگ. اینجا داره به لیر به من قیمت میده که میگه که این آزاده با 292 لیر در واقع اینجا جمع‌آوری باشه 10-12 دلار میشه، میتونید بخرید. یا مثلا هاستشو داره، بعد اینجا قیمتشون ماهیانه است، مثلا میشه 50 لیر در واقع در ماهی سالش 100,000 تومان میشه. بعد این حدیث کلیت، برید تو این سایت رو ثبت نام کنید و سعی کنید خریدش رو حتی با ارزون ترین حالت انجام بدید. بعد تو جلسه بعد با هم میریم یه سایتی رو در واقع میاریم بالا و ادامه میدیم.